به شما بینندگان عزیز. امیدوارم که هر جای این دنیا هستید حالتون خوب باشه، سلامت باشید و دستان محافظ و پربرکت خداوند با شما عزیزان باشه. به برنامه گام بعدی خوش اومدید. من دانیال هستم به همراه خواهر لویز عزیز در خدمت شما عزیزان هستیم. خواهر لویز سلام عرض میکنم خدمت شما و خیلی ممنون که اجازه دارید در کنار شما بتونم در این برنامه هم خدمت باشم. اگر عرض سلامی دارید خدمت بیننده بفرمایید. با کمال افتخار. خیلی خوشحالیم در کنار شما هستیم، همینطور در خدمت بینندگان عزیز سلام عرض میکنم. امیدوارم هر جا که هستید وقت خوب، وقت شاد و پربرکتی رو در خانواده میگذرونید. از اینکه وقتتون رو دادید و ما رو همراهی میکنید ممنونیم از شما. عزیزین خواهر لویز، بریم وقت رو دریابیم در این وقت کم مبحثمون رو ادامه بدیم. داشتیم توی قسمت‌های قبلی ما داشتیم صحبت می‌کردیم در رابطه با پرورش عادت‌های خوب، چطور این عادت‌های خوب رو ما پرورش بدیم، توسعه بدیم. در این قسمت می‌خوایم حالا بپردازیم به نقش فرهنگ در این عادت‌های خوب. چطور این فرهنگ باعث میشه که چه نقشی داره در این عادت‌های خوب؟ به عبارت این که فرهنگ چطوری ما رو شکل میده. واقعیت اینه که مال جامعه است، از انسانه. در حال فرهنگ مجموعه ایه. یک دونه چیز رو ما نمیتونیم بگیم این فرهنگه. فرهنگ یک مجموعه بسیار بزرگی از ترکیب‌های دانستنی‌های ما، اطلاعات و دانش ما، اعتقادات ما، حتی نحوه هنر. میبینید بعضی منطقه‌ها یک سیستم نقاشی خاصی دارن، در شرق در غرب فرق داره با هم دیگه. اخلاقیات، اون کدهای اخلاقی که ما به عنوان ارزش‌ها بهش اعتقاد داریم، قوانینیه که در کشور هستش، اون آداب و رسوم، اون عاداتی که در واقع هر روزه ما داریم میبینیم در مردم. به هر چیزی که انسان در طول زندگی به عنوان چیز زندگی روز به روز باهاش برخورد داره و اینکه این رو گرفته به خودش و در اون جهت داره زندگی میکنه، این میشه فرهنگ. در واقع فرهنگ اون راهکارهای شایع هستش که موجه هستش در یه جامعه، راهکارهای شایع و موجه در جامعه برای هر گونه رفع و نیاز واقعی حالا یا غیر واقعی. در حال چیزی که مردم باهاش زندگی میکنن روز به روز، زندگی روز به روز مردم میتونه همه جنبه ها رو زیر پوشش بگیره، مال مردمه. و چیز جالب این که هر کشوری فرهنگ خودشو داره. شما میبینید یک سری خصوصیات مثلا خاص ژاپنی هست یا مثلا خاص آمریکایی هست یا انگلیس، هر جایی. ما ایرانی ها چقدر نسبت به فرهنگ و تمدن خودمون حس غرور داریم از باستان و الانش هم باز میدونیم فرهنگ چیه. ما گفتم بنا به منطقه نسبت به هر کشور فرق داره با هم دیگه و این به وسیله آموزش نسل به نسل منتقل میشه. طبق معمول اغلب از طریق پدر مادر هست. این یاد میگیریم چطور حرف بزنیم، با بزرگتر چطوری صحبت کنیم. خب به ما در ایران میگن که بر بزرگتر واسطید، سلام بگید، خداحافظی بکنید. خب تو غرب یه جور دیگه هست مسائل. در هر حال این نسل به نسل منتقل میشه. این اون ژن نیست، ژنتیک نیست، ارثی نیست که ما خصوصیات فردی مثل رنگ مو، رنگ چشم، قد و هیکل و بعضی خصوصیات شخصیتی رو خب ما به ارث میبریم اینا رو از پدر مادر، خصوصیات ظاهری رو. فرهنگ اون نیست. این درست نسل به نسل منتقل میشه ولی به شکل ارث، ژن نیست. ما این رو تو سیستم خونیمون نداریم، این رو از جامعه کسب میکنیم. و فرهنگ میتونه شامل هنر، ادبیات، علم، اخلاقیات، حتی فلسفه و دین، اینا همه شامل فرهنگ هستن. ما فرهنگ فارسی معین یک واژه فرهنگ رو جدا کرده، فر و هنگ. بعد میگه که این مرکب از 2 تا واژه است به معنای ادب، تربیت، دانش، علم، معرفت و آداب و رسوم. و خیلی جاها هست که به اصطلاح آدم میمونه که آیا من این رو از روی فرهنگ عکس‌العمل نشون دادم یا از روی تولد تازه عکس‌العمل نشون دادم یا از انسانیت کنه. اینقدر تو تار و پود زندگی ما رفته این مسئله فرهنگ. خب ما فرهنگ ایرانی داریم که
90%ش تعارفه. خیلی قلوب ما زبان مبالغه داریم، زبان بزرگ کردن یه چیزی رو داریم، میخوایم یکی رو خیلی به شدت محبت بکنیم، کلماتی که آخ برات بمیرم قربونت برم و از این حرفاست، یعنی دیگه به حد شدید. ولی برای یه ایرانی یک مطلب جا افتاده است. فرهنگ ایرانی همونطور که گفتم فرهنگ‌ها فرق دارن، شرق غرب. تازه هر کشور، حتی کشورهایی که در شرق هستن، باز میبینیم فرق دارن با همدیگه از نظر فرهنگی. من یه خاطره جالب تعریف کنم از این تعارف. من یه همکار آلمانی داشتم، وقتی تازه اوایل اومده بود، خب ما عادت داریم موقع غذا میشه و اینو با هم میشینیم غذا میخوریم، بعد تعارف چند بار اول تعارفش کردم، گفتم که اگه دوست داری بفرمایید اینا، بعد برداشت واسه خودش کشید کنار غذاش خورد. بعد برای من جالب بود هر موقع که خودش میشه، چون تو فرهنگشون نبود، مثلا هیچ بار تعارف نمیگه، مثلا بگه که یه کمی میخوای من از غذام بدم، تو میخوای، خیلی هر موقع بهش بعد دیدیم نه این اصلا کلا عادتشه. بله. ما هر دفعه بهش بگیم این بدون تعارف غذا رو میگه خب گفتی دیگه، ولی چون خودش نمیگه پس تعارف الکی تو فرهنگش نیست. چقدر خوبه که آدم این تفاوت‌ها رو بدونه. خب همونطور که گفتم ما کلا در شرق زبان مبالغه داریم. زبان ما زبان میگم توی خود صحبت کردن دو تا از یک فرهنگ همدیگر رو خوب درک میکنن، میفهمن که این مثلا این تعارفای خاک زیر پاتم نمیتونم اینم اونم از این چیزا، خب واقعیت نیست ولی زبان مبالغه است، اما در درون فرهنگ مفهوم میده. شما این رو بیا ترجمه تحت لفظی بکن، ورد اینو بده به یه آلمانی یا به یه انگلیسی، اصلا معنی نداره برای اینا. گاهی وقتا بچه‌ها مثلا تو جمع‌هایی که مخلوط هستن میگه بهشون بگو دستتون درد نکنه، یا بگو که نوش جونت بشه، یا خسته نباشی. تو نمیدونی اینو چجوری ورداری بگی. درسته یه سری چیزا دارن اونا هم، منتها واقعا به این وزن نیست. وزنی که ما استفاده میکنیم فرق میکنه با، و همطور که گفتم مال ما زبان مبالغه است و این خاص شرقه. شرق خیلی زبان مبالغه داره، در غرب نیست این مسئله. البته خب باز بنا به تفاوت فرهنگی. اتفاقا چقدر خوبه که توی تفسیر کلام وقتی کلام و اینا رو میخونیم بله. اون تاریخ و اون فرهنگ بله. اون موقع رو در نظر بله. داشته باشیم، مخصوصا توی عهد جدید بتونیم اون رو تصور بکنیم که تو چه فرهنگ و تو چه تاریخی نوشته شده برای چه زمانی بوده. بله. اصلا وقتی که در سایه فرهنگ کتاب مقدس و ما کتاب مقدس رو مطالعه میکنیم اتفاقا بهتر میفهمیم. موضوع برای ما جا میفته، برای اینکه دل انسان که عوض نشده، دل همون نیاز به محبت، نیاز به تشویق، اون زبانهای عشق، 5 زبان عشق از همون زمان آدم و حوا بوده، در هر نسلی بوده تا حالا هم ادامه پیدا کرده. مشکل دل حل نشده. مشکل دل کتاب مقدس انگوش رو دل میذاره و در سایه فرهنگ اون زمان ما تازه میفهمیم که حقیقتا دل خدا برای ما چی بوده. چون زبان مقایسه‌ای هم هست توش. کلام خدا هم میگه که زبان از زیادتی دل حرف میزنه. خیلی مربوط هستن اینها به هم دیگه. خب ما گفتیم در تعریف فرهنگ که مجموعه از آداب و رسومه و به اصطلاح اخلاقیات و هنره که شکل میده شخصیت ما رو. و در زمینه کتاب مقدس من بخوام اثراتش رو بگم برای اینکه ما چطور بتونیم عادتهای خوب تحت تاثیر فرهنگ به اصطلاح در خودمون توسعه بدیم، خب این خیلی گسترده است. فرهنگ کتاب مقدس یک فرهنگ شرقه. خب تمدن از میگن دجله و فرات از اون طرفا اومده، از جیهون و اینا. در حال ما در منطقه‌ای که به دنیا اومدیم تحت تاثیر اون فرهنگ باستان، فرهنگ کهن هست. خب این فرهنگ کهن باید بشینیم فکر بکنیم چیا داره و توی این فرهنگ کهن چه چیزایی برای من نوعی که میخوام عادتهای خوب رو طبق کتاب مقدس در خودم پرورش بدم، این چه کمکی میتونه به من بکنه. و من به نظرم هر کسی، ما مثلا تو ایران خب قبایل مختلف داریم، ما تنوع نژادی زیادی داریم در ایران و هر کدومشون در اون نژادهای خودشون گرچه زیر یک پرچم هستیم، یک هماهنگی و یک همزیستی مسالمت آمیز داریم با هم دیگه، ولی در درون هر خانم فرق میکنه. کتاب مقدس این رو تشویق میکنه که ما در سایه فرهنگ ما بیایم اون اصل
جوهر اصلی کلام خدا که محبت باشه، ایمان باشه. از طریق محبت و ایمان در چهارچوب، در قالب فرهنگ ما این رو شکل بدیم. نمیاد از من چیزی رو بخواد که برای فرهنگ من غریبه. من مثلا نیکویی کردن از دید یک فرهنگ غربی ممکنه پول دادن فقط به یک سازمانی باشه برای کمک به خاصی، یا نه لباس سربازی بپوشه بره برای یه قومی بجنگه. برای من ایرانی ممکنه در یک جهت دیگه ای باشه. یا ممکنه نیکویی کردن اونی که کلام خدا میگه دستگیری از بیوه زنان و از یتیمان باشه. ممکنه در جایی که بزرگ شدم زیاد به این مسئله توجه نشده، اصلا چون نبوده ملموس نیست برای من. در هر حال باید هر کسی در جای خودش به شکل فردی پیدا بکنه چطور از فرهنگی که توش بزرگ شده فرهنگ کتاب مقدس رو ببره، در واقع فرهنگ قبلی رو، اون انسانیت کهنه، چیزی که اونجا چیزای خوب رو جدا کنه، چیزای بد رو جدا کنه، اینو تصفیه کنه، ببره زیر پوشش درست، زیر تابش نور کتاب مقدس که مسئله نجات هست، مسئله فیض هست. بالاتر از همه مسئله بیوه زنان و یتیمان رو من اشاره کردم. در بعضی از فرهنگ‌ها یک زنی که بیوه است اصلا به حساب نمیاد. در همین فرهنگ شرق برای یک زن مطلقه مثلا یا یه زن بیوه به یه چشم دیگه ای نگاش میکنن. بنابراین یه مقدار در سایه فرهنگ ما بیاییم با روح القدس همکاری بکنیم، یه مقدار تغییراتی رو در این راستا بیاریم که مطابق کتاب مقدس باشه. ارزش‌های کتاب مقدس در واقع بچربه به ارزش‌های فرهنگی ما. اگر یه چیزی خوبه خدا رو شکر میگیریم، این رو احترام به بزرگتر، اونایی که شیخن، ریش سفیدن به قول معروف، در جامعه احترام اینا رو نگه داریم، به اصطلاح به تجارب زندگیشون به عنوان درس زندگی برای خودمون نگاه بکنیم و حقیقتاً منفعت ببریم از این مسئله. من فکر میکنم که اینم خیلی مهمه که مخصوصا تو کشور ما که درسته یه فرهنگ کهنی داریم، ما قوم‌های زیادی هم داریم. بله. از شمال بگیری تا جنوب، از شرق تا غرب. خوبه که این تفسیر کلامو خوب بدونیم و از لحاظ قومیتی هم بتونیم که این فرهنگ رو جا بندازیم برای ایمان نوپای مسیحی توی کشورمون. حالا بیشتر به این موضوع خواهیم پرداخت، به این نقش فرهنگ توی عادت‌های خوب بعد از یک استراحت کوتاه. بینندگان عزیز با ما همراه باشید. بعد از یک استراحت کوتاه برمیگردیم و در خدمت شما خواهیم بود. خیلی خوش آمدین بینندگان عزیز به برنامه گام بعدی. قبل از اینکه استراحت کوتاهی بکنیم با خالویز داشتیم صحبت میکردیم در رابطه با نقش فرهنگ توی ایمان ما و حتی توی پرورش عادتهای خوب ما. لویز جان، بقیه مبحث رو ادامه بدیم. بله. من که خیلی توی مبحث قبلی برکت گرفتم و اینکه متوجه شدیم که حتی تو کشور ما که قومیت‌های زیادی هستن، زبان‌های مختلفی هستن، با زبان‌های مختلف صحبت میکنن، عرب‌ها، ترک‌ها، بله، لور، کرد، گیلک، بله همه اینا. و زیباییش هم به همینه که در هماهنگی و همزیستی زندگی میکنن. من خیلی این وقتی که در مورد تنوع و گوناگونی میخوام حرف بزنم، ایران برای من اغلب یک نمونه خوبی از این که اقوام مختلف تحت یک پرچم با اینکه زبانهای خودشونو دارن خیلی قشنگ همزیستی مسالمت آمیز دارن و ازدواج ها صورت میگیره از طریق این اقوام. یعنی یکی متعصب نیست، نمیگه که حتما فقط با این باشه و فارس، عرب، ترک، همه کرد با همدیگه یک مسالمت آمیز دارن زندگی میکنن.
چیزایی که گفتیم که عناصر فرهنگی به اصطلاح، چطور ما اینو میتونیم ببریم زیر پوشش کتاب مقدس، در تابش نور کتاب مقدس چطور در این تولد تازه در قالب فرهنگی ما زندگی بکنیم. یکی از چیزایی که از زبان رو خب ما نسل در نسل منتقل میشه، ولی وقتی زبان میگم منظورم فقط در قالب فرهنگی این زبانه، ولی ما یه زبان محاوره‌ای داریم در بیرون از خونه است که اغلبم حالا مناسب جمعی که درش هستیم شاید زبان درست استفاده نمی کنیم، ولی همون زبان فارسی اگه بیاد در تحت پوشش کتاب مقدس، شما فکر بکنید که وقتی با ادب، با زیبایی، با تعریف و تمجید، با تشویق با یکی صحبت میکنیم چه تغییری ایجاد میشه. با این مسئله ما چه تغییری در طرف مقابل ایجاد میکنیم. زبان مثل مد لباسه، میگن هر 20 سال تغییر میکنه، ولی این چی که میخوام انگشت بذارم روش فقط زبان گفتاری نیست، نحوه گفتاری هست که چیزی که اون تون صدایی که پشتش هست چجوره، از روی ترس، از روی محبت، از روی خشم، چی هست زبان. بعد یه سری ما به اصطلاح اعیاد ملی داریم، اعیاد به اصطلاح باستانی داریم. اینها خوبه، قشنگه اگه سنت ها رو به بچه‌هامون یاد بدیم و همون سنت ها اگر توش جنبه های بت پرستی هست، از توش به هر حال ما از یک زمینه زرتشتی میایم، به اصطلاح فرهنگ باستان ایران آیین زرتشت بوده که بد نیست، خدا رو شکر، گفتار نیک، کردار نیک، رفتار نیک، مشکلی با این مسئله ندارم و خدا رو شکر برای عزیزان زرتشتی ما. منظورم وقتی که اون باورها و اعتقاداتی رو که در فرهنگ داریم اگه اینو ببریم زیر پوشش کتاب مقدس به همراهی روح القدس، زیر اون روند تولد تازه، حقیقتا در یک کانال دیگه میفته این فرهنگ. این اعیاد دیگه اون معنی فقط اجرای سنت و چیز نیست، معنی پشت این سنت برای ما مفهوم میشه. اگر یک معنی داره که بت پرستی توش، من میارم زیر پوشش کتاب مقدس. اگر یه چیز قشنگی توشه، خدا رو شکر، یه مقدار دستچین میکنیم اینها رو و به اصطلاح علاوه بر این که احترام میذاریم به هموطنان، گفتیم ما همزیستی مسالمت آمیز داریم، در این حال ما زیر پوشش چیز جدیدی میبریم اینها رو. ببینید فرهنگ با دین و مذهب اصلا آمیخته است. ما چیزی، این فرهنگ ما از اعتقادات و از باورهای ما جدا نیست. قسمت اصلی فرهنگ اتفاقا آمیخته با دین و مذهب هست و از مشخصات بارز فرهنگ ایرانی یکیش همین هست. ما تاریخ ما، ادبیات ما، سیاست ما، به قول معروف حتی نحوه قضاوت و دادگستری ما، فرهنگ و تمدن ما، این شؤون اجتماعی، همه اینها یه جورایی زیر پوشش مذهب و دین هست اینها. خب الان ما در شهرهای مختلف میبینیم که زرتشتی‌ها، کلیمیان، مسیحیان، مسلمانان، ایرانی، یهود، همه اینها ما داریم با هم دیگه خوب زندگی میکنیم. اگر بیایم تفاوت‌ها رو روش انگشت بذاریم و بزرگ بکنیم، یه جوری ما داریم نفاق ایجاد میکنیم در این چیز. قشنگه که به اصطلاح علاوه بر این که به این به اصطلاح اعتقاداتشون احترام میذاریم، اگر چیزی داریم که میخوایم منتقل بکنیم، من همیشه میگم اصل رو ارائه بدیم، من دیگه کاری نداریم، نه تو بحث میافتیم، نه تو به اصطلاح مقایسه این چیزا. هر فرهنگی، هر اعتقادی، هر چیزی جنبه خوبم داره، اون جنبه خوب رو جشن میگیریم و رو اون تاکید میذاریم. در حال یاد میگیریم در صلح با هم دیگه زندگی بکنیم. یه جنبه دیگه ای که فرهنگ توش خیلی قویه، جنبه هنره، جنبه علم و هنر هستش، خیلی آمیخته از با این. ما دانشمندان، هنرمندان میبینیم هر کدوم در سبک خودشون چطور در سایه، در قالب فرهنگی میان خودشون رو ارائه میدن. ما بیایم فرهنگ کتاب مقدس، هنر کتاب مقدس رو بیاریم. الان یه چیزی به عنوان هنری هست در کلیساها الان رشد کرده که هنرهای نمایشی، به اصطلاح هنرهای اجرایی، به شکل تئاتر، به شکل نقاشی، حتی طرف دعا میکنه، میگه خب تو دعا تم موضوع برنامه اون جلسه رو میگیره و یهو میبینی که روح القدس یه تصویری میده، یهو از چند تا چیز رنگ یه تصویر زیبایی در میاد که خیلی ها اصلا
حتی با دیدن این تصویر، با به اصطلاح شاهد بودن، با طرف حرف میزنه، کلام خدا استفاده میکنه از این تصاویر برای رسیدن به زندگی مردم، نیاز مردم، احتیاجات مردم. در حال فرهنگ و هنر، مسئله اعتقادات، باورها، همه اینها به شکل فرهنگی است. شما در مورد مسئله غذا خوردن این مسئله رو اشاره کردید. ما تو در وارد میخوایم بشیم بیرون، بیایم این تعارفی که داریم، اول شما، اول من، اول چیز، این چیزا. ببینید جنبه های زیبای هر فرهنگی رو اگر دقت بکنیم، حتی در فرهنگ غربی یه چیزایی هست که من نوعی ما این رو نداریم. من یادمه در کشوری بودیم از اطراف ایران که با یک خانومی ما رفته بودیم خرید، ایشون هم ایرانی، ما رفتیم در یک کشور دیگه داریم خرید میکنیم. برای یک غیر چیز این زشته، یکی هول بده، دست دراز بکنه از مثلا جایی که حالا میوه هست و اینا، هول نمیدن. ولی برای منم یه خورده عجیب بود. بعد دیدم که اصلا این خانم مثلا حواسش هم، ولی قشنگ اینطور میزنه به چیزو و یه ایمان داره واقعا هم. یعنی اونجا فهمیدم که مسئله فرهنگه. ما شاید این مسئله رو، این میوه فروشی های ایرانی میگن خانم سوایی نیست در همه این چیزا، چون بعضی ما جدا میکنیم. یه لحظه این صحنه اومد جلوی چشمم که این شخص داره در قالب فرهنگی عمل میکنه. خب الان من دیدم وظیفه من این وسط چیه؟ من چجوری باید به این خانم بفهمونم این حرکت شما یک حرکت فرهنگیه که در یه جای خاصی مصداق پیدا میکنه، در این زمینه مصداق پیدا نمیکنه، چون در حال اون کشورم کشور مسیحیه، در حال اکثریت اینطور هستن. در افسوسیان میگه حقیقت رو با محبت بگو. با کلی نشستم دعا کردم، کلی فکر کردم، بعد به شکل غیر مستقیم یک میگیم دون میپاشیم، این مسئله رو وسط کشیدم، فرق فرهنگا، بعد نمونه آوردم. مثلا اینجا خیلی بد میدونن یکی هول بده بره یه چیزی رو برداری، یا مثلا از این سر میز میخوای نمک یا فلفل رو برداری، برمیگردی میگه که لطفا اونو به من بده، دست دراز نمیکنی از اونجا بلند بشی روی غذای یکی دیگه، ولی در حالی که ما نداریم این رو، برای ما یه چیز عادیه. ببینید چقدر فرق این تفاوت ها. واقعیت همینه وقتی که اینا رو میبریم، چون من خودم از همون فرهنگ میام، اما وقتی که با فرهنگ کتاب مقدس آشنا شدم این تعدیل پیدا کرد. هست ما در سایه فرهنگ و در سایه همین این مجموعه‌ای که درش هستیم حقیقتا میتونیم فرهنگ کتاب مقدس رو ما جایگزین بکنیم در این چقدر تو این چند سال اخیر من میخوام به شعرم اشاره بکنم. بله. شعر چقدر باعث شده که شاید من فکر میکنم نظر شخصی منه، توی 30-40 سال گذشته یک سری شعرهایی بود که توی سرودنامه نوشته شده بود یا ترجمه شده بود توی سرودنامه بود، ولی توی این چند سال اخیر میبینیم چه شعرهای قشنگی، چه شاعرای ایرانی قشنگی، چه شعرهای قشنگی گفتن و چه سرودهای سراییده شده و خدا چقدر کار کرده توی این قسمت از لحاظ فرهنگی توی قسمت ایرانی‌ها که این خیلی غنیه برای ما، که چون من خودم پرستشم میکنم خیلی لذت میبرم. تکراری شده بود این سرودها و همه دائما میخوندن و چقدر داره به ما این کمک میکنه. بله، اتفاقا یه بالرین بسیار معروفی هستش که خیلی مرده و این مرد بسیار با احساس اون داستان رو به شکل باله بسیار زیبا این رو به اصطلاح ارائه میده که کسی که بیننده هست قشنگ میفهمه اون احساسی رو که در درون داره چی میگذره، میخواد چی بگه. بعد باهاش مصاحبه میکردن، برگشت این رو گفت حالا چرا باله رو انتخاب کردی؟ چرا به اصطلاح این احساس درون خودت به یک شکل دیگه ای ارائه نمیدادی؟ همین شعر نمیگفتی یا چی؟ برگشت گفت اگر بلد بودم حرف بزنم باله رو انتخاب نمیکردم. منظور یه چیزی بود در درون و به این شکل داشت ابراز میکرد. شاید اون کسی که این سوال ازش کرد، من فکرم در این بود که فرهنگ خودش شاید برای یه مرد باله به این شکل زیاد چیز خوشایندی نباشه. شاید اینه، چون داره این بر اساس چیز فرهنگی داره اینو تجزیه تحلیل میکنه، ولی این شخص تو اون چیز نیست. بیان احساسات میخواد زن باشه، مرد باشه، میخواد به هر طریقه، یکی به شکل شعر، یکی به شکل تئاتر، یکی میبینید در قالب تئاتر اصلا کلمه‌ای که
به اصطلاح دارن برای چیز تئاتر یه ماسکه. میگه که شما اون ماسک، اون نقشی رو که میخواید بازی بکنید، به اصطلاح قدیم اینطور بود، مثل حالا نبود پرده سینما باشه و اینا فیلم بگیرن و شخص به شکل طبیعی با صورت طبیعی خودش. الانم میبینیم یه هنرپیشه گریم میکنن و درست میکنن، میبینی ریش میذاره، مو بلند میکنه، در هر حال به یه سبک خاصی در میاره. ولی قدیم ماسک بود. وقتی که طرف این ماسک رو میپوشید دیگه خودش رو فراموش میکرد، میومد اونی رو که به صورت گرفته همون رو اجرا میکرد. خب اینها در قالب فرهنگ و هنر داره خودش رو بروز میده و قشنگه. من به نظرم زیبایی اصلا هنر در همینه و خوب، خدا رو شکر این جنبه ای از فرهنگ رو دوست دارم که خیلی آمیخته با فرهنگ و هنر و الان تو کلیساهای ما خیلی میبینم، خیلی بیشتر و بیشتر. البته باز تو ایرانی کم دیدم ولی دارم میبینم در کشورهای غربی نسبت به این جنبه دارن خیلی دقت میکنن. حتی تو موسیقی ما خیلی میبینیم که حتی مجسمه، فیلم سازی میبینیم که خیلی داره. خدا رو شکر داره ایران. تازه شروع شده، که فکر میکنم یک انقلابی شروع شده، نهضتی شروع شده. امیدوارم که ادامه پیدا کنه. من اتفاقا می‌خواستم بگم در رابطه با خودم، من خیلی خب از لحاظ فرهنگی بک‌گراندی که داشتیم تو ایران، از لحاظ اسلام، زرتشتی، چیزایی که بود، نمیتونستم کاری رو انجام بدم، به اون عادتهای خوب رو بیارم. ولی وقتی ایمان آوردم، روح القدس بود که در من این کار رو انجام داد. میخوام شما بینندگان عزیز رو هم تشویق کنم که قلبتون رو به عیسی مسیح بدید و مطمئن باشید که روح القدس در شما کار خواهد کرد و تمام عادتهای بد رو از شما خواهد گرفت. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. همه شما رو به دستان پرفیض عیسی مسیح میسپارم. تا درودی دیگر، بدرود.